بسم الله الرحمن الرحیم. بازم خوش آمدید با لکچر چهارم مضمون وب پروگرامینگ تویتان. در لکچر پیش یعنی لکچر سوم وب پروگرامینگ تو ما درباره آبجکت اورینتد پروگرامینگ گپ زده بودیم و تقریبا که آبجکت اورینتد پروگرامینگ یک رپ اپ کرده بودیم. همون بیسیکس استراکچر و سینتکس آبجکت اورینتد پی اچ پی را که باید بلد می شدیم تا مضمون سوم انشالله که اکثر موارد از او را کار کردیم. امید است که شما سر از او پرکتس کرده باشین و او را فهمیده باشین، چون تا حالا برای ما کدام سوال نامده براتان. ما این رزوم میکنم که شما آبجکت اورینتد پروگرامینگ فهمیدین، او را پرکتس کردین و به ادامهش پیش بریم. خب قسمی که ما در اینترودکشن سابجکت، در اینترودکشن ادوانس به پروگرامینگ و پروگرامینگ تو گپ زده بودیم که در این مضمون ما درباره سه موضوعات کلان گپ میزنیم. یکیش هم آبجکت اورینتد پی اچ پی بود که او را بلد شدیم که در پی اچ پی چطور میتونیم آبجکت اورینتد پروگرامینگ کنستراکتور استفاده کنیم و سینتکس شان چی است، به چی شیوه از او استفاده کرده میتونیم. دوم موضوعی که ما درباره زیلای سمستر گپ میزنیم اویی است که ما یک اکستنشن نوی پی اچ پی را نو قدر هم نیست، منتها بعد از پی اچ پی 5 وقتی که آبجکت اورینتد پی اچ پی اینترودیوس شده است یا هم اینترودیوس شدن، منتها نو برای شما است که شما تا حالا در پی اچ پی از اکستنشن استفاده نکردین بازو بلد شیم که او عبارت از پی دی اکستنشن اف پی اچ پی است. PDU extension of PHP چی است درباره زو در این لکچر گپ میزنیم و بعدا کوشش میکنیم که یک MySQL دیتابیس جور کنیم توسط PDU extension با او کانکشن پیدا کنیم و دیتا را فچ کنیم. در چند ویدیو کوشش میکنیم که همین چهار موضوعات در این لکچر ما تهیه کنیم. خب شما تا حالا که با استفاده از PHP دینامیک وبسایت ها را استفاده میکردین، دینامیک وبسایت ها را جور میکردین یا با دیتابیس مختلف اینتراکشن می داشتین، شما از قسمی که ما پیشتر براتون گفتم از پروسیجر پی اچ پی استفاده میکردین که معمولا آبجکت اورینتد پی اچ پی نبود و بسیار یک سینتکس ساده و آسانش بود که زیاد سیکیور هم نبود و زیاد منتینیبل هم نبود، زیاد ریوزیبل هم نبود. از او خاطر ما در این مضمون و در این سابجکت وقتی که آبجکت اورینتد شروع کردیم، هدف ما این بوده که ما چطور میتونیم کد ما زیاد منتینیبل باشه، زیاد ریدیبل باشه، ریوزیبل باشه، سیکیور باشه. با می هدف کوشش میکنیم که آبجکت اورینتد پیش بریم که وقتی که شما اوجا از همون طریقه پروسیجر لیتان با دیتابیس کانکشن میگرفتین، شما معمولا با پروسیجر رو یک قسم میکردین که در همون یک فایل کلی لاجیکتان نوشته میکردین و اوجا با طریقه شما استفاده میکردین که زیاد سیکیور نبود. اینجا در پیدیو ما یک object oriented method of database connection داریم، یک object oriented method of database querying داریم که ما میتونیم با طریقه زیاد سیکیورتر با طریقه زیاد خوبتر و بهتر ریوزیبل، منتینیبل و ریدیبل ما با دیتابیس کانکشن هم بگیریم و زیاد فلکسیبل هم باشه برای ما. درست است؟ از این خاطر ما از PDU extension of PHP استفاده میکنیم to connect to the database, to query the database and perform multiple operations on the databases. خب یک گپ دیگه، وقتی که شما پیشتر که استفاده میکردین با طریقه همین پروسیجر لیتان که با دیتابیس وصل میشدین، شما از MySQL استفاده میکردین، MySQL connect, MySQL query, MySQL fetch array, associative array and all that و مختص و منحصر تنها با مو سینتکسش تنها با مو یک دیتابیس بوده. اگر فکرتان باشه با دیتابیس MySQL اگر فرضاً احیانا شما نیاز داشتین با یک دیتابیس دیگه وصل شوین، با او کانکشن داشته باشین، با او دیتابیس کوئری کنین، فرضاً دیتابیس اسکیولایت بود، دیتابیس پوستگره اسکیول بوده، دیتابیس فرضاً اوراکل بوده، دیتابیس آی بی ام بوده یا مختلف دی بی ام سیستم های دیگه ما داریم. باز شما مجبور بودین که مکمل شیوه نوشته کردن کانکشن تان، مکمل طریقه دیتابیس کوئری، ایون کوئری نوشته کردن تان باید فرق میکرد و یک جنجال کلان بود. مگم اینجا در پیدیو ما چی میکنیم؟ پیدیو خودش مخفف چی است؟ PHP Data Objects است که این یک ابسترکشن لایبرری واری است.
توسط از این ما یک یونیفورم وی آف کدینگ داریم. مطلب با استفاده از پی دی او وقتی که ما کد نوشته میکنیم ما میتونیم با هر دیتابیس دیگه وصل شویم و با هر دیتابیس دیگه از استفاده کنیم، به خاطر که پی دی او سپورت مختلف دیتابیس داره. زیاد دیتابیس داره سپورت میکنه که اگر ما نام ببریم شما میتونین که با ایکول دیتابیس ها از توسط پی دی او وصل شوین و دیتابیس کویری کنین. ما میتونین دیتابیس آی بی ام، دیتابیس مای اسکیول، دیتابیس پوستگره اسکیول، دیتابیس اسکیول لایت، دیتابیس او دی بی سی، مختلف دیتابیس هستن که پی دی او سپورت میکنه. و خوبیش چی است در پی دی او که شما نیاز به اینا دارین که برای هر دیتابیس کد جدا را نوشته کنین. As I said, PDO gives you a uniform way of a uniform interface of writing your code in connecting connection with database in querying database. درست است. این خوبی های پی دی او هستند که از این خاطر ما از استفاده می. دیگه خوبی پی دی او است که این آبجکت اورینتد است، پیورلی آبجکت اورینتد است، یعنی که یک پروسیجر روی نیست. و فواید آبجکت اورینتد ما پیش گپ زدیم، شما میفهمیم که چه خوبی های آبجکت اورینتد داره. دیگه اگر درباره فواید پی دی او ما گپ بزنیم، این سکیورد است، کس نمیتونه که از به خاطر که اینجا ما از پریپرد استیتمنت ها استفاده کرده میتونیم، کس نمیتونه که دایرکتلی در کویری ما اسکیول انجکشن ها را پلیس کنه و کویری ما را منیپولیت کنه. با می ترتیب زیاد فواید دیگه داره که شما اگر این نوت ما برایتان روان میکنم در سیستمتان میمانم، اگر این نوت و یا این نوت دیگه را شما ببینین، هر دو فایل ما برایتان میتونم کل فوایدش و طریقه کارش دی نوت شما یافته میتونین، شما از جا خوانده میتونین. خب زیاد درباره تئوری گپ نمیزنیم. as I said you can read it from these notes. از این فایل ها شما را خوانده میتونین. منتها میایم مستقیما و میبینیم که با استفاده از پی دی او چطور میتونیم که یا با یک دیتابیس کانکشن داشته باشیم و قسمی که ما کلیم کردیم که it is a better way of doing things, better way of querying the database, better way of connecting with database چطور است و چه قسم سنتکس داره، درباره از این گپ میزنیم. و وقتی که ما کار میکنیم و موجما نظر به سنتکس و نظر به کانستراکتی که من نوشته میکنم، نظر به کدی که موجب براتون تشریح میکنم که فایده از او چی است. خب قسمی که شما میفهمین اگر ما یک پروژکت نو براتون جور میکنم و اوجا کوشش میکنیم که یک دیتابیس جور کنیم، اولا بعداً پروژکت خود با دیتابیس وصل کنیم تا که ما با استفاده از پی دی او دیتابیس کویری کرده بتونیم. First of all I'll start my web server را باز میکنیم and let it load و سابلایم تکس هم باز میکنیم، هر تکس ادیتری که شما استفاده میکنین. Okay, let me open the project. ما از یک پروژکت را داشتیم به خاطر کلاس، همون پروژکت را باز میکنیم و دمو ادامه میدیم. در روت دایرکتری سرور ما با نام آنلاین لکچرز فکر کنیم اینی پروژکت بود. Yes it is. در میجا کوشش میکنیم که ادامه بدیم. خب ما کار میکنم که دیجا ما یک فولدر نو میسازم تا که فایل های پیش هم اینجا بانن با نام pd او ما یک فولدر میسازم pdo و داخل از این یک فایل نو جور میکنیم تا که کانکشن با دیتابیس خود داشته باشیم. از اینجا ما یک نو فایل میگیرم کنترل n و ایرا سیو میکنم در همون دایرکتری که در دایرکتری پروژکت ما در فولدر www با نام آنلاین کلاس آنلاین لکچرز اینجا یک فولدر ساختیم در داخلی پروژکت خود با نام pdo، اینجا با نام index.php این فایل خود ما سیو میکنم. بار اول برای ابتدا ما بسیار از یک طریقه آسان و کوتاه استفاده میکنم. بعدا انشالله به خاطر افیشنت بودنش و آبجکت اورینتد بودنش بعدا این کد ما سپریت میکنیم، جدا میکنیم، در فایل جدا میمانیم تا که اصل امو فایده آبجکت اورینتد بودنی از ما استفاده کنیم. مگم بار اول تا که به شما به چی آشنا شوین، ما با پی دی او اکستنشن و با سنتکسش در یک فایل ما به بسیار به طریقه آسانش کوشش میکنم که این کارا را انجام بدم. خب حالا یه پروژکت ساختیم، در پروژکت خود
پروژکت که داشتیم یک فولدر را ساختیم و یک فایل پی اچ پی را ساختیم. حالا میگیم که در این فایل پی اچ پی ما کد خود نوشته کنیم. میگم پیش از این ما باید یک دیتابیس هم داشته باشم تا که کانکشن با مون دیتابیس مشخص ما بگیرم. ما میایم به پی اچ پی ما ادمن با مای اسکیول دیتابیس را وصل میکنیم. خب من این URL کاپی میکنم و از بجای اینترنت اکسپلورر در کروم باز میکنم. شما این را میفهمین در سمستر پیش دیدین که پی اچ پی ادمین چی است، یک مای اسکیول دیتابیس چطور کرییت میشه، چطور لاگین میشین. وقتی که به پی اچ پی ادمین میاین ما اینجا اگر فکرتان باشه پورت نمبر تغییر دادیم. از این خاطر من نوشته میکنم لوکال هاست کالن هر پورت نمبری که من دادیم بعدن سلش بعدن پی اچ پی ادمین. شما اگر دایرکتلی وب سرورتان رنینگ بود لوکال هاست نوشته میکنین سلش پی اچ پی ادمین نوشته میکنین یا به شرطی که پورت نمبر تغییر داده نباشین. با این صفحه که بیاین از تان یوزرنیم و پاسورد میخواد. اگر از دیفالت یوزرنیم و پاسورد استفاده میکنین then username is root and password is empty. اگر شما تغییر دادین همون یوزرنیم و پاسورد خود داده میتونین and you can just click on go button. خب اینجا ما یک دیتابیس جور میکنم اور if I don't create a database بخاطر که وقتی ما میگیره شما الوردی را میفهمین که در ما SQL دیتابیس چطور جور میکنین. از یکی از دیتابیس استفاده میکنیم. اینجا من یک دیتابیس دارم با نام students. in here I have a table called students. اگر ما باز میکنم ما بینین اینجا من یک چند تا ریکارد دارم. or let me just create a database باز برایتان مشکل نباشه. خب ما سر یک دیتابیس جور میکنم. از کدام دیتابیس تر استفاده نمیکنم. وقتی که پی اچ پی ادمین باز میشه دیتابیس اگر میخواین جور کنین پی اچ پی ادمین که باز میشه برایتان اینیشیلی صفحه برایتان میاد. دیتابیس اگر میخواین جور کنین ایجاد سریزی لینک نیو کلیک میکنین و ایزا شما میتونین یک نیو دیتابیس جور کنین. فرضاً ما برای یک نام میتونم که آنلاین کلاس STDs. درست است. اینا می دیتابیس ما شد. از اینجا ما کلیشن انتخاب کرده میتونیم. by default اگر می قسم بانیم it's fine but you can change the collection to IUT fit بخاطر که او یک کلیشنی است که مولتیپل کاراکتر ست سپورت میکنه. سو شما پایین آمده میتونین در بخش UT fit you can select your fit general CI. این بخاطر چی ما سلکت میکنیم؟ اگر ما میخواهیم که در دیتابیس خود مختلف یونیکود تایپ دیتا را ذخیره کنیم then we have to select this. اگر شما by default میمانین then that will be a general ASCII code character. خب اینجا نام دیتابیس و اینجا کلیشن که انتخاب کردین سر بٹن کرییت کلیک میکنین دیتابیس ما جور میشه. با نام آنلاین کلاس STDs دیتابیس جور کردیم و اگر باز میکنیم تا حالی دی کدام تیبلی وجود نداره. So as if it is an RDBMS relational database management system there has to be a table to store the data and organize the data. ما در یک تیبل دیگه از جور میکنم. نام تیبل میتیم فرضاً ما همین یک students registration تیبل میگیرم تا که آسان باشه برای فیلد های ما. نام تیبل ما شد student registration. تعداد کالم ها را اینجا میدیم که چند کالم میخوایم اینجا ذخیره کنیم جور کنیم در تیبل. مثلا میگم که about 5 columns and I'll just click go. از اینجا من یک کالم مشخص میکنم که فرضاً کالم اول ما فرضاً std باشه تایپش اینتیجر باشه. درباره ازی شما در مضمون پیشتان وب پروگرامینگ وانتان کلتان میفهمین که دیتابیس و کالم تایپ و لنت و چیزا چی هستن. ما تستر یک مرور میکنم. تایپش اینتیجر میمانیم. لنتش میگیم که mostly more than 5 characters نمیشه. default value چیزا را میمانیم and I'll just make it a primary key and okay and I'll just make it an auto increment key. دوم کالم که میخوایم جور کنم std name است. میرم ما varchar type میگیریم about 30 characters long. سومش هم std fname میرم varchar میگیریم about 40 characters long. با می ترتیب فرضاً std phone I'll make it varchar 15 characters long and std make it an address or gender میمانیم. درست است. و ایرا من اینم تایپ میگیرم
اینه ما شما میفهمین که فیکس ولیو می باشه. از شما میتونین یا مستقیم نوشته کنین کدام ولیو رو باید بگیره، میل فیمیل با این فرمت فیمیل فقط این دو ولیو والی کالم گرفته میتونین، یا شما میتونین بیاین که را پاک کنین و اینجا وقتی که اینم انتخاب میکنین لینک براتون میده edit enum set or values. بالا از یک کلیک میکنین اینجا شما داده میتونین. فرضاً میگم که یک میل اکسپت کنه یک فیمیل اکسپت کنه and به این ترتیب شما دیگه ایش پاک کرده میتونین and click OK. درست است به این شکل. and next is that I'll just click on the save button. یا save میکنیم ببینین okay I have some errors, maybe some of the fields had the comment problem, table comment and all that. I can ignore them. یہ ignore میکنیم. اگر بیایم با structure table ما then I have this table created. میایم با browse این تیبل برای ما جور شده است که برای حال خالی است. اینجا ما یک چند تا دمی ریکارد را انسرت میکنم تا که در وقت کانکشن بازجویی استفاده کنیم. میایم در تاب انسرت و یک چند تا ریکارد انسرت میکنم. فرضاً میگم که علی احمد یک شماره تلفن این میک ایت میل. دوم فرضاً میگم که خان ولی شماره تلفن و یم میل. If I press on go دو ریکارد انسرت شدن. اگر براوز میکنیم okay we have a problem, some errors have been detected on the server, please look at the bottom of this window, the bottom of unknown status table type. خب ما در وقت جور کردن تیبل کدام مشکل داشتیم but as I said we can ignore that for now. قسمی که میبینین تیبل ما جور شده است. این اگر سر باز میکنیم structureش میریم we don't have any such problem. درست است. او ویندو که ریفرش میشه او باز بریتان ارر نمیده. and this is mostly ایرر بازشان که هستن version related هم هستن. بعضی ورژن های وامپ انزام که هستن they require some of the fields that I did not provide. بازشان ایگنور میکنن they will not give you any error. درست است. خب من دو ریکارد انسرت کردم. به می ترتیب اگر یک دو ریکارد دیگه هم بخوایم انسرت کنم فرضاً من نوشته میکنم سانا Ali some number and make it female. I'll just click on go and browse. You'll see I don't have any error. by ترتیب یک سه تا ریکارد را دیگه من انسرت کردم. حالی ما یک دیتابیس دارم به نام آنلاین کلاس استیدیز و یک تیبل دارم به نام استودنت رجیستریشن. دی تیبل سی ریکارد دارم. حالی میخوایم که با این دیتابیس کانکشن را داشته باشم. خب حالا میایم با پروژکت خود. از اینجا ما میخوایم که از طریق ایندکس فایلی که ما جور کردیم با دیتابیس و با تیبل وصل شویم و با استفاده از طریق پی دی او چطوری کار کرده میتونیم در باره از ما اینجا گپ میزنیم. خب پیش از اینکه شما پی دی او یا ابجکت اورینتد فیچر استفاده کنید شما چه قسم با یک دیتابیس وصل میشدین، مخصوصا با دیتابیس MySQL. اگه شما ببینید شما از این کد استفاده میکردین که شما یک فانکشنی پیش بی رو نوشته میکردین با نام MySQL_connect و برای 4 تا پارامترها رو معمولا پاس میکردین که اولش سرور یا هست می بود، بعدن یوزر، بعدن پاسورد، بعدن دی بی و این فانکشن براتون چی میکرد؟ کانکشن استابلیش میکرد با استفاده از این ولیوهایی که شما پاس کردین و با استفاده از اون کانکشن شما باز میتونستین که کویری تان نوشته کنین و کویری رن کنین. درست است. اینجا قسمی گفتیم این یک طریقه است که وی فانکشن MySQL_connect است تنها و تنها کانکشن با دیتابیس MySQL با ما استابلیش میکنه. ما نمیتونیم که با استفاده از این فانکشن و با استفاده از این سنتکس این فانکشن با یک دیتابیس دیگه کانکشن داشته باشیم. فرضاً اگر ما میخوایم SQL دیتابیس استفاده کنیم this won't work. او فانکشن خودش داشته باشه، متد خود، سنتکس خود داشته باشه. اگر بخوایم با PostgreSQL کانکت کنیم so then this again won't work. او باید شاید فانکشن خود داشته باشه، سنتکس و پارامترهای خود داشته باشه. اگر با اوراکل کانکت میکردیم چی، اگر با دیگر دیتابیس کانکت میکردیم چی. از همین خاطر قسمی که من پیشتر در اول گفتم پی دی او یک یونیفورم اینترفیس است، یک ابسترکت لایبرری است که چی میکنه برای ما یک جنریک وی آف کدینگ نشان میده که ما همون یک سنتکس پی دی او را فالو میکنیم، هر چیز هر دیتابیسی که بود با او ما وصل شده میتونیم بدون از اینکه ما فانکشنای خود تغییر بدیم، کویری خود تغییر بدیم و سنتکس خود تغییر بدیم.
it is all handled by the PDO. ما فقط چی میکنیم؟ یک کانکشن استرینگ جور میکنیم و او را با هر دیتابیس تغییر میدیم. دیگه کل کد و کل سنتکس ما همون قسم جنریک میمانه، هیچ کدام فرقی نداره. خب فرضاً چطور؟ اولا اگر میخوایم که با یک MySQL دیتابیس کانکت شوم، ما اینجا همون 3-4 پارامترایی که هستن او رو نیاز دارم. مگه مو که با چی شیوه استفاده میشه نو فرق میکنه. خب فرضاً ما اینجا میایم یک کد PHP را، پیش از اینکه ما PHP را جور کنم یک بیسیک HTML سنتکس نوشته میکنم تا که یک فایل داشته باشیم. working with PDO تایتلش ما میاد و میایم در بادی و اینجا میخوایم که کد کانکشن داشته باشم. کد کانکشن باید در بین بلاک PHP نوشته کنم because it is a PHP syntax. درست است. خب حالا اگر بخوایم که با این دیتابیس کانکشن داشته باشم، همون چیزایی که ما پیشتر نیاز داشتم با یک MySQL کانکشن همون را ما اینجا نیاز دارم. یعنی که ما مجبور هستم که بگویم که با کدام هاست باید کانکت شوه، او یوزر کی است، پاسورد چی است و در او هاست در او سرور کدام دیتابیس هستن. I have to know these all. او را ما میفهمم که اگر بگویم فرضاً سرور، کدام سرور ما داریم از اون که ما با استفاده میکنیم و هم سرور استفاده میکنیم یک لوکال انوایرمنت است که سرور ما یا هاست ما در وقت لوکال هاست می باشه. دیگه وقتی که ما به PHP admin یا در MySQL لاگین میشدیم از ما یک یوزرنیم پاسورد میخواستن. I have to provide those credential. یوزرنیم ما روت بود و ما می ترتیب پاسورد هم خالی بود، empty. درست است. اگر شما تغییر دادین you can write your username and password هر چیزی که بود. و سوم چهارم چیز دیتابیس. با دیتابیسی که ما وصل میشیم او دیتابیس باید بفهمیم. نام دیتابیس ما چی است؟ آنلاین کلاس استریز. من این را کاپی میکنم. let me copy it and here I'll save it in a db variable. به این شکل نباید یک string را ما سیو میکنیم. این چهار چیزها رو ما نیاز داریم وقتی که بخوایم با یک MySQL دیتابیس کانکت شویم. خب قسمی که پیشتر گفتیم اگر ما با استفاده از همون procedural way MySQL underscore connect میکردیم then I just have to pass these values in this form. But in PDO ما یک instance PDO را که جور میکنیم او این چهار پارامترها را به این شکل از ما اکسپت نمیکنه. یک instance PDO از ما چی را اکسپت میکنه؟ از ما فرضاً اگر ما بخوایم که یک PDO instance داشته باشم از ما 3 پارامتر میگیره که اول پارامترش DSN می باشه، the DSN. دوم پارامتر یوزر می باشه و سوم پارامتر هم پاسورد می باشه. Now what is a password? What is a DSN? DSN is a data source name. همین یک چیزی از در PDO که این توانایی و صلاحیت به PDO میده که ما میتونیم PDO را به هر دیتابیس مشخص کانکت کنیم. یعنی اگر ما PDO را با MySQL کانکت میکنیم یک شکل DSN داره، اگر ما با SQLite کانکت میکنیم دیگه شکل داره، اگر ما با Oracle کانکت میکنیم دیگه شکل داره. بعد از این کل سنتکس PDO سیم است. فرق نمیکنه که با کدام دیتابیس ما وصل هستیم. و این سنتکس شما از نتم فایده میتونین اینجا در نوتم براتون ما دادیم، اینجا شما ایده میتونین and it differs. درسته شما هم یکش یاد بگیرین دیگه شما از هر جای یافته میتونین. فرضاً اینجا اگر شما در نوتتان ببینین این چی است؟ یک DSN است. درست است. این سنتکس که شما میبینین و این سنتکس DSN به خاطر چی است؟ به خاطر کانکشن PDO با MySQL دیتابیس است. اگر فرضاً شما میخواین PDO را با SQLite کانکت کنین باز شکل DSN شما میبینین به این ترتیب فرق میکنه. درست است. به این ترتیب ما مختلف DSN ها جور میکنیم. DSN. So first of all وقتی که ما یک PDO instance جور میکنیم یک کانکشن جور میکنیم ما باید چی کنیم؟ First of all we have to set a DSN. DSN means data source name. درست است. وی DSN قسمی گفتم از خود یک فرمت داره که با هر دیتابیس متفاوت است. شما از نت باریده میتونین در نوتتان هم است. من اینجا جور میکنم DSN به خاطر کانکشن با MySQL سرور. DSN is equal to یک کانکشن string واری می باشه. با MySQL سرور اگر میخواین کانکت کنین شما فقط باید این فرمت را تعقیب کنین که اول نوشته میکنین MySQL بعدن کالن and then you have to specify the host. هاست را مشخص میکنین و نوشته میکنین که مساوی میشه با ولی هاست ما چی است؟ لوکال
host. بعدا سیمیکالن میآید و بعدا نوشته میکنین DB name دیتابیس مشخص میکنین. درست است. DB name مساوی میشه چی از نام دیتابیس ما؟ آنلاین کلاس std. اینی درست است. That's it. ما یک دیسی فارم کردیم به خاطر کانکشن پیدیو با MySQL سرور. دیگه چیزی دیگه وجود نداره، فقط سنتکس چی میگه که MySQL دیتابیس است، هاست کی است، لوکال هاست است، بعدن سیمیکالن DB name نام دیتابیس ما چی است، هر نام دیتابیسی که شما دارین او را میتین. یعنی این نظر به دیتابیستان فرق میکنه و این نظر به هاستتان. دیگه همه چیز باید اگزکتلی به همین شکل باشه. دی ما باز تغییر نمیاریم. خب ما خب ایرا اگر ما با همین شکل میمانیم هم it's fine it will work. مگه فکرتان باشه ما این ولیو ها رو در وریبل ها گرفتیم، باز چرا اینجا فیکس میتیم. So that doesn't need to be fixed. ما میتونیم که را از همون وریبل رفع کنیم. You can just concatenate those values. قسمی که ما یک string رو concatenate میکنیم. فرضاً ما میگم که I'll concatenate it like this. از با جای لوکال هاست من اینجا این وریبل پاس میکنم جایی که ما لوکال هاست ذخیره کردیم در دالر آف سرور وریبل و از با جای دی بی نیم من کانکتینیت میکنم چی را در آخرش دیتابیس نیم در وریبل دالر آف دی بی را ماندیم. So this is how you form your DNS ما به شکل فارم میکنیم. بعد از اینکه ما DNS جور کردیم وقتی من گفتم این DNS با هر دیتابیس فرق میکنه. این سنتکس DNS با MySQL سرور است، با SQLite فرق میکنه، با اوراکل فرق میکنه، با IBM فرق میکنه، با هر دیتابیس دیگه فرق میکنه. و این تنها چیزی است که فرق میکنه. بعد از اینکه ما کد نوشته میکنیم کلش جنریک میباشه با هر دیتابیس او کار میکنه. و همین خوبی پیدیو است، به خاطر همین ما این استفاده میکنیم که we do not need to write code according to the database. ما جنریک کد نوشته میکنیم با هر دیتابیس اتوماتیکلی ترانسلیت شده میتونه. خب بعد از این که ما این کار کردیم ما میتونیم آل یک انستنس کلاسی پیدیو را جور کنیم which will establish the connection of our project using PDU with the database. و یک انستنس کلاس ما چطور جور میکنیم you already know that. در PHP ما چطور میتونیم انستنس PDU کلاس already ما داریم. It is provided to us. ما فقط باید انستنسش جور کنیم. اینستنسش که ما جور میکنیم ما فقط یک وریبل یا آبجکت ما نوشته میکنیم، فرضاً دلار آف پیدیو، یا ما نوشته میکنم کانکشن اگر با این کلمه بلد باشین کان، یا ما نوشته میکنم پیدیو کانکشن. This is just a user defined name. درست است. یک رفرنس وریبل یا آبجکت شد is equal to new and then name of the class پیدیو، قسمی که ما کلاس ها را جور میکنیم and then قوسای کلاس یا کنستراکتور کلاس با این شکل. این سه پارامیتر از ما میگیره قسمی که ما پیشتر گفتم پیدیو. اول دی سی ما باید برش بدیم که او را ما جور کردیم دلار آف دی اس ان. دوم یوزر دلار آف یوزر ما already داریم. سوم پاسورد ما دلار آف پاسورد برش پاس میکنیم با این شکل. And that's it. This will definitely establish a connection. مگم آیا PHP پیدیو اکستنشنش enable است یا نیست؟ به خاطر که اگر پیدیو اکستنشن در PHP ما enable نکردیم we will not be able to write this PDU class in any other class related to PDU. درست است. اگر پیدیو اکستنشن ما در PHP enable نکنیم ما نمیتونیم که از این PDU کلاس و دیگه کلاس های مربوطیش که بعدا استفاده میکنیم ما ازش استفاده کنیم. او را چطور میکنیم؟ شما اگر وب سرور دارین شما میایین در آیکون وب سرور کلیک میکنین و از اینجا بیاین در PHP شما یک فایل دارین با نام PHP اینای. اگر در زم هستین در فولدر زم برین، در سی درایو در زم برین، اوجا وقتی که در فولدر زم میرین داخلش شما اوجا دیده میتونین PHP اینای. این PHP اینای فایل پیدا کنین، این رو باز کنین و اینجا شما یک سرچ بکنین، فایند کنین PDO. درست است. پیدیو را که سرچ کردین بیاین اینجا شما اکستنشن PHP را اکستنشن پیدیو را با هر دیتابیسی که استفاده کرده میتونین از اینجا انیبل و دیسیبل کرده میتونین. مالی با MySQL دیتابیس این استفاده میکنم. این اکستنشن PHP پیدیو MySQL را باید ما انیبل کنم. اگر اینجا سیمیکالن بود it means it is commented and it is disabled. این قابل استفاده نیست. شما باید سیمیکالنش پاس کنین و اگر سیمیکالن نبود it means you can use it. ما این را پاس کردیم. با هر دیتابیس دیگه که استفاده میکنین همین کار رو باید بکنین.
فرضاً اگر شما با اسکیولت استفاده میکنین then uncomment this extension. اگر با PostgreSQL استفاده میکنین then uncomment this one. اگر با دیگر دیتابیس استفاده میکنین کلی دیتابیس هایی که PDU سپورت میکنه اینجا شما او را دیده میتونین یافته میتونین و او را باید شما uncomment کنین. اگر uncomment نکنین then you can not use it. درست است؟ این طریقه انیبل کردن PDU با یک دیتابیس مشخص است. من خیلی میگفتم با PHP PDU با MySQL استفاده میکنم. یک اکستنشنش هم اینجا انیبل کردیم. بالا یک بار چک کنین اگر دیگه جایی امی یا کارنس بود او را شما سیمیکالن از رویش پس کنین تا که انیبل شود. این فایل سیو کنین و بعداً حالی ما already داره میره من سیو نمیکنم. وقتی که سیو کردین این ویم سرور را ریستارت کنین. stop and restart یا بند کنین پس از سر چالان کنین. درست است؟ این طریقه چی است؟ connection of a PDU with MySQL database است. خب حالی ما میتونم با استفاده از این اینستنس PDU کد خود نوشته کنم، دیتا را ریتریو کنم و هر کار دیگه را بکنم که من در ویدیوی بعدی را ادامه میدم.